سلام، چطورین بچه‌ها؟ من حمید رضا هستم و امروز میخوام بهتون یاد بدم که چجوری داخل کاستوم یوتیوب ایکس هد چیت بزنید. شما اول این قسمت سیاه بالا که روش نوشته ویپ رو میزنید، اینو وارد میکنید این کدو، بعدش اوکی رو میزنید، بعدش یه ویپ فوریو رو مینویسه، دوباره اینو میزنید، اینجا میتونید چیت رو فعال کنید. ترجیحاً دومی که نوشته نوهد فعال نکنید، به خاطر اینکه کلتون خیلی بزرگ میشه. اسپید و جامپ هم فعال میکنید. اینجا هم میتونیم گانایی که روشون چیت هدشات خوردن رو برداریم، مثل دیزت، M10، M18 و وودپکه. و حالا اینجا میبینید که سرعت من چقدر بالا رفته و نگاه کنید با دیزل چقدر خوب دمنجو دیدین؟